بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. دوستان عزیز، بینندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. در خدمت شما عزیزان و سروران قرار داریم در برنامه زیبای شگفتی های آفرینش. دوستا، هدف ما از تقدیم این برنامه است که ما انسان ها و مسلمانان که خداوند ما را از نعمت عقل بهره‌مند ساخته است، باید این نعمت را به کار بندازیم. از عقل خود در خوبی ها استفاده بکنیم. لذا خداوند متعال دائما در قرآن عظیمشان ما انسان ها را متوجه ساخته است تا عقل خود به کار بندازیم، خالق جهان را بشناسیم، خوب و بد را تشخیص بکنیم، به خوبی ها عمل بکنیم و از بدی ها خود را دور بسازیم. این چیز حکم و فیصله عقل است. دوستا، اگر به یاد داشته باشین در برنامه گذشته ما به یک نقطه بسیار مهم اشاره کردیم که حقیقت خلقت هست. حقیقت خلقت 4 بعد دارد. بعد اولیش نقل صحیح بود، بعد دومیش عقل صریح بود، بعد سومیش فطرت سلیم و چهارمیش واقعیت موجود. ما در رابطه به 2 بعد اولیش صحبت کردیم در برنامه گذشته که او چی بود؟ نقل صحیح بود. نقل صحیح عبارت از همون احکام الهی است که برای پیغمبرها داده شده است و پیامبران او را برای امتشان تقدیم نموده است. این نقل صحیح است. دومش عقل صریح بود، یعنی عقل همون نعمت خداوند بود که خداوند این نعمت برای انسان داده است تا توسط هضم نعمت خدای خود را بشناسد. عقل نعمتی است که ما باید توسط عقل خود خدای خود را بشناسیم. وقتی که خداوند شناختیم به او ایمان بیاریم. وقتی که ایمان آوردیم شریعت الهی را در زندگی خود پیاده بسازیم. این چیز خلاصه مطلب عقل صریح بود. امروز بعد 2 بعد بعدیش میپردازیم که او را به نام فطرت سلیم میگویند و واقعیت موجود. فطرت سلیم چرا میگویند دوستا؟ فطرت سلیم یعنی همون ترازوی منطبق و همجهت با شریعت خدا هست که در سرشت انسان نهاده شده است که اشتباهات خیش را دریابد. سبحان الله. فطرت سلیم، هر واژه برای خود یک معنای خاصی دارد. فطرت سلیم، اگر به عکس از این جمله ما بپردازیم به معنای است که فطرت غیر سلیم. یکی فطرت سلیم شد، یکی فطرت غیر سلیم شد. سلیم از سلامتی گرفته شده است، یعنی حتی میشه که او را ضد چی بگوییم؟ ضد بیماری. یک سلیم است، یکی غیر سلیم است. شخص سالم، شخص بیمار. شخص سالم، شخص غیر سالم. این چیزی فطرت سلیم است. خداوند متعال در سرشت انسانها فطرت سلیم آفریده است. فطرت سلیم خداوند در سرشت ما انسانها آفریده است. و فطرت سلیم چی است؟ یعنی همون ترازویی است که هم جهت می باشد با شریعت خداوندی. فطرت سلیم با شریعت خداوندی در چیز در تضاد نیست، بلکه در تطابق هست. هر آن چیزی که خداوند متعال برای ما بیان نموده است فطرت سلیم رو میپذیرد. فطرت سلیم رو چی میکند؟ او رو میپذیرد. و چرا؟ به خاطر از اینکه انسان توسط فطرت سلیم اشتباهات خیش را مشناسد. کسی که فطرت سلیم دارد اشتباهات خیش را مشناسد. شما اگر ببینید دوستا، حتی شناسایی حلال و حرام، شناسایی گناه به اساس فطرت سلیم می شود.
یک کسی که فطرت سلیم به معنای یک صفحه پاکی هست. در این صفحه پاک انسان میتونه که هر چیزی بنویسد، پاک است. ولی وقتی که نویسیدین او از پاکی بیرون شد، او یک چیزی نوشته شده است، او را ورق سفید نمیگوین، بلکه ورق میگوین که دو یک چیز نوشته شده است، اگر خوب است یا چیزی بد هست. فطرت سلیم عین خاصیت دارد که خداوند متعال در سرشت ما انسان ها فطرت سلیم آفریده است که موافق شریعت خداوند هست و ما توسط فطرت سلیم اشتباهات خود را مشناسیم. فطرت سلیم اشتباهات خود را مشناسد، گناه های خود را شناسایی میکند. لذا سبحان الله خیلی احکام شرعی دوستا تعلقش به فطرت سلیم هست. اگر شما دیده باشین یک کسی که دارای فطرت سلیم باشد، با هر نوع حرام، با هر نوع گناه یک نوع حساسیت داشته این باشد. فطرت سلیم با هر گناه، با هر ناروا حساسیت دارد. اما وقتی که فطرت از سلامتی برآمد، بازو برش هر چیز عادی می باشد. مثل چی واره؟ مثل یک انسان معتاد. انسان معتاد است، مثلا چی می کند؟ سیگار استعمال می کند، یا شراب می نوشد، یا مثلا مخدرات از او استفاده می کند، تمام همون مواد نشئی که انسان نشه می سازد. این مواد وقتی که انسان استعمال کرد از حالت طبیعی بیرون می شود، انسان غیر سالم می باشد. انسان چیست؟ انسان غیر سلیم هست. پس این انسانی که معتاد هست اگر هر نوع مواد استعمال بکند، برای از او یعنی حساسیت نشان نمیده. چرا که جسم این انسان معتاد شده به این مواد، هیچ حساسیت نشان نمیده در مقابل چی؟ همین مواد. حتی اگر استعمال نکند چی می شود؟ ناراحت می باشد. او میخواد که باید دوباره همین چیز استعمال بکند تا خود را یعنی راحت احساس بکند. اما اگر یک انسان معتاد نباشد، یک سیگار را برشان بتین، بگوین که استعمال کو، به استعمال یک سیگار مثل که یک کوه بالایشان پرتاب کرده باشه، آنقدر سخت است. چرا؟ به خاطر اینکه فطرت انسان فطرت سلیم هست و فطرت او انسان فطرت غیر سلیم بود. پس این مثال ما میتونیم که در مسائل تشریعی هم تطبیق بدیم. یک شخصی دارای فطرت سلیم هست، او وقتی که به گناه نزدیک می شود حساسیت نشان می دهد. یک شخص دیگر است در گناه ملوث هست، با گناه ملوث هست. اگر هر قدر گناه بکند یا هر قدر شما حرمت گناه را برشان بیان بکنین، هیچ احساس نشان نمیده، عادی شده است. یعنی ارتکاب گناه برای چنین شخص یک کار عادی گردیده است، هیچ حساسیت در مقابلش نشان نمیدهد. پس این معنای فطرت سلیم است دوستا. این معنای چیست؟ فطرت سلیم است. فطرت سلیم نفرت دارد از چی؟ از تمام بدی ها، از تمام محرمات، از تمام منهیات. ولی فطرت سلیم چی است؟ به سوی خوبی ها حرکت می کند، شریعت خداوندی را سر خود تطبیق می کند. اگر سلیم نبود بازو حلال و حرام برش یکسان است. مثل چی واره؟ مثل کفار. کفار خود نه دین دارن، نه آیین دارن، نه به شریعت خداوند پابند هستن، نه حلال مشناسن نه حرامه. اگر تو برای کافر بگی که شراب ننوشین یا گوشت خنزیر نخورین یا سود نخورین، اون میگه که ما اصلا به این چیزها عقیده نداریم که حلال است یا حرام است. اما وقتی که برای مؤمن میگویی که سود هست، عاجل
از او احساس نفرت میکند، احساس دوری میکند. سود حرام هست، سرقت حرام هست، زنا حرام هست و قتل مسلمان حرام هست. این به اساس چی میشد؟ به اساس فطرت سلیم که خداوند متعال در وجود ما انسان ها نهاده هست. فطرت سلیم در وجود هر انسان است، ولی انسان است که فطرت خود چی میکند؟ دیگرگون میسازد. این انسان است که جسم خود چی میکند؟ فاسد میسازد. خدا بر تو جسم سلیم داده است، جسمت سالم هست، نعمت خداوند است، جسمت پاک است. مثل که یک مثال قبلا بر شما گفتیم، اگر یک انسان سیگار استعمال میکند، ششها یا رئهایش به کجا میرسد؟ همش فاسد میشود و از بین میرود و در نتیجه سبب هلاکت و تباهی و بربادی انسان میگردد. این بعد سومی از خلقت انسان است در این جهان. بعد چهارمیش دوستا واقعیت موجود هست. واقعیت موجود. واقعیت موجود چرا میگوین دوستا؟ واقعیت موجود همون مخلوقات پیرامون انسانند که تحت تأثیر قوانین خداوندی هستند. واقعیت موجود یعنی همون مخلوقاتی هستند که در چاربر انسان قرار دارد و همش در زیر قانون الهی قرار دارد. در زیر قانون الهی قرار دارد. این چیزی واقعیت موجود هست. ما انسان ها یک جزء از مخلوقات خداوند هستیم. انسان یک جزء از مخلوقات خداوند هست. کل نیست که کل انسان همه جهان است. نه، اگر انسان خود را در این کائنات بزرگ محسوب بکند، میبیند که یک مخلوق خرد و کوچک و ضعیف و ناتوان هست. ما تقریبا چند روز قبل یک بحث را مطالعه میکردم که در نظام فضایی، در نظام فلکی که خداوند متعال چی مخلوقات و چه ستاره ها و سیاره های را در این جهان آفریده است. یک سیاره است، ببینید زمین نسبت به آفتاب خیلی کوچک است. مثلا در فضا همون ستاره های مشهور یا سیاره های مشهوری که است، همه شاید نام شنیده باشین. زمین است، مثلا عطارد و زحل و نپتون و پلوتون و بعض ستاره های مشهوری که است و آفتاب. این یک مدار خاصی دارن که دو میچرخن. آفتاب نسبت به زمین خیلی بزرگ هست، ولی یک ستاره است دوستا که علما امروز کشف کردن. میگوین که حجم این ستاره 3 میلیارد کیلومتر هست. یعنی امی مسافه چاربر این ستاره 3 میلیارد کیلومتر هست و علما تشخیص دادند که اگر یک هواپیما یا طیاره حرکت کند در چاربر این ستاره در 1.5 سال یک بار چی میکند؟ میچرخد در چاربر این ستاره 1.5 سال. به خاطر از اینکه طول یا امی مساحه دورانی این ستاره 3 میلیارد کیلومتر. 3 میلیارد کیلومتر. اگر زمین شما ببینید مثلا از قاره آسیا تا قاره افریقا تا اروپا تا استرالیا تا امریکا چقدر مسافه میه؟ مثلا اگر از این تا از آسیا تا امریکا را انسان سفر میکند 12 ساعت یا 8 ساعت. مثلا از جنوب کره زمین یا جنوب قاره آسیا وقتی که به اروپا سفر میکنین به لندن 8 ساعت میه. اگر به کیلومتر شما حساب بکنید خیلی مساحه کوچک است. خیلی مساحه کوچک است.
کل زمین. اما این ستاره که علما کشف کردن که 3 میلیارد کیلومتر هست، این چقدر بزرگ است. این یک ستاره است. پس شما تخمین بزنین که این میلیون ها میلیاردها ستاره ها و سیاره هایی که خداوند در فضا آفریده است، حجمش چقدر است، عمقش چقدر است، سرعتش به چه شکل است، این تنها خداوند متعال میدانه، ما شما نمیدانیم. چرا که از علم ما فراتر هست و از توان ما بزرگتر هست. این چیزی واقعیت موجود است دوستا. ما باید به این معتقد باشیم که تمام کائناتی که در چاربر انسان ها قرار دارند یک واقعیت چیست؟ واقعیت موجودی هست که همه این کائنات در چی؟ در قوانین، در زیر تأثیر قوانین خداوندی قرار دارند. یعنی تمام این کائناتی که ما میبینیم و یا محسوس میکنیم همش در زیر قانون خداوندی قرار دارد. هیچ یک از این مخلوقات از قانون خداوند خارج شده نمیتواند. از قانون خداوند هرگز خارج شده نمیتوانند. مثلا وقتی که ما مثالش برای شما گفتیم، یک نمونهش ستاره ها و سیاره ها در کهکشان هایی که قرار دارند در مدار خود میچرخند، از مدار خود یک ذره هم دور شده نمیتوانند. چرا که خداوند این مدار را برشان تشخیص نموده است، معین نموده است که باید از مدار خود خارج نشوند. اگر از مدارش خارج شد، این جهان دیگه در هم بر هم میخورد، این جهان باقی نمیماند، سیستم تغییر میخورد. وقتی که جهان در هم بر هم خورد، او را روز قیامت میگویند که خداوند متعال فرموده است وقتی که قیامت می آید یا نزدیک می شود، ستاره ها خیره می گردد، آفتاب هم روشنیش از بین می رود، مهتاب هم، کوه ها سراب می گردد و دیگه بحرها و دریاها در می گیرد، نظام در هم بر هم می خورد. اما قبل از روز قیامت تمام کائنات تحت تأثیر قانون خداوندی قرار دارند و هیچ یک از قانون خداوندی سر زده نمیتوانند و همشان فرمانبردار و مطیع چیز؟ مطیع قانون خداوند متعال هستند. این چیز دوستا، این همون چهارمی بعد بود که به نام واقعیت موجود یاد شد. به نام چی؟ به نام واقعیت موجود. پس این 4 همون خطهای متقاطع بود که به خلقت انسان ها و خلقت این جهان تعلق داشت، که اولش نقل صحیح بود، دومش عقل صریح بود، سومش فطرت سلیم و چهارمش واقعیت موجود بود، که همش ما را به این میکشاند که ایمان خود قوی بسازیم، عقیده خود را راسخ بسازیم و به خداوند متعال ایمان داشته باشیم و طاعت و عبادت امو ذات اقدس الهی را بجا بیاریم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه وسلم.